क्योंकि वो यतीमों को मारती थी. برصد شما تایید کردید بله عایشه کتک میزده. तो ये आपने अम्मा आयशा सिद्दीक़ा पर जो बहतान लगाया. بعد اینا هم گفتن که شما توهین کردید. چه توهینی کرده؟ من روایت اهل سنت خوندم. अदरिबुल यतीमा हत्ता यम बासिता. ये देखो. انی لأضرب الیتیم حتی ینبسط. یتیم رو انقدر کتک میزنم که ینبسط. این تهش هم ترجمه کنید، خودشون ترجمه کردن. और हमारे एतराज़ात को उन्होंने कितना एड्रेस किया, हमारे एतराज़ात के कितने जवाबात दिए. कि मैं यतीम को मारती हूँ ताकि उसको अदब आ जाए. چون گفتم که بله کتک زدن عایشه به خاطر اخلاق بود، که اصلا به اینا کار ندارم، اصلا به خاطر خدا کتک زده باشه. یک روب در مورد همین گفتن که شما توهین حالا کردید. این که دیگه میخواد کل سبب و نسب منقطع یوم القیامه غیر سببی و نسبی. درسته؟ شمایی که ادعا دارید عمر فقط دنبال دختر خردسال بوده، عمر چرا فقط دنبال بچه کوچیکا میرفته؟